دوستان سلام، اینجا یک آبشخور حیات وحش هست. تشکیل شده از یک آب انبار که حجمش میتونه تا 100,000 لیتر گنجایش داشته باشه بستگی به منطقه. پشت این آبشخور یک قسمتی تعبیه شده که وقتی که بارندگی میشه و سیلاب ها هدایت میشن به درون این آبشخور در فصلی که بارندگی هست. در فصل تابستون که آب این مخزن ها تمام میشه، توسط محیطبان ها با تانکرهای در واقع کامیون های آبرسان آبگیری میشه و توسط یک لوله میاد در این قسمت که این قسمت رو میگن آبشخور. یک شناور داره شبیه شناور کولر که به محض اینکه سطح آب پایین میره، آب شروع میکنه به در واقع خالی شدن در این مخزن، در این آبشخور، و حیات وحش میان از این آب استفاده میکنن. آب خیلی خنکی هم هست به خاطر جنس این آبشخور که از سیمان هست. معمولا آب خنک میشه، حتی در گرمای شدید تابستان هم آب خیلی خنکی رو در دسترس حیات وحش قرار میده. ردهایی که اینجا ملاحظه میکنید رد کلاوز و قوش و میش هست که اومدن اینجا آب خوردن. معمولا این گونه ها اول صبح یا دم غروب میان از این آبشخور استفاده میکنن و برمیگردن به کوهستان برای چرا. امیدوارم که با مکانیزم این آبشخور خیلی دوستان سوال کرده بودن و کنجکاو بودن که بدونن که به چه صورت هست. ضمن اینکه این آبشخور خب سالی یک بار الی 2 بار باید تمیز بشه به خاطر اون خزه هایی که میبنده. بهتره که نظافت بشه و گاهی هم اطراف این آبشخور به خاطر اینکه بیماری های مشترک پخش نشه با آهک و مواد مختلفی ضد عفونی میشه. خب اینجا هم یکی دیگه از آبشخورهای منطقه هست که اومدیم سرکشی بکنیم. شکلش یه مقدار فرق میکنه، عریض‌تر هست. یکی از مشکلاتی که این آبشخورهای عریض میتونه داشته باشه در فصل بهار، ممکنه جوجه های پرندگان مثل کبک که برای خوردن آب میان سر آبشخور سقوط بکنن و غرق بشن. بهترین کار این هست که در این آبشخورهای عریض ما سنگ هایی رو قرار بدیم که اگر جوجه پرنده‌ای داخل اون سقوط کرد بتونه خودش رو نجات بده و بیاد بیرون. خب یکی از مشکلاتی هم که من الان اومدم سرکشی بکنم به این آبشخور متوجه شدم، همینطور که صداش رو هم ممکنه بشنوید، آب در جریان هست. اون آب در واقع شناوری که خدمتتون نشون دادم اینجا احتمالاً ضربه بهش خورده، ممکنه حیوانی پاش برخورد کرده با این شناور و تنظیمش رو به هم زده و این باعث میشه که آب هدر بره و این مخزن در واقع تخلیه بشه. خب خیلی خوب شد که ما امروز هم اومدیم اینجا یکی از ایراداتی که الان باش مواجه هستیم رو بتونیم برطرفش بکنیم که آب این مخزن رو به هدر نده. خب همینطور که میبینید روی شناور ترجیحاً باید پوشیده باشه به 2 دلیل. یکی از دلایلش که همینطور که خدمتتون عرض کردم ممکنه در اثر برخورد با حیوانی، عبور حیوان و حتی کنجکاوی بعضی از حیوانات مثل کفتار و گرگ و پلنگ، البته اینجا پلنگ نداره، و این رنگ در واقع قرمز این شناور و اون قسمت فلزیش خب جذاب هست برای حیواناتی که کنجکاو هستن و میان به سمت این، ممکنه اون رو اصلا بشکنن و از بین ببرن و آب مخزن به یک باره تخلیه بشه. یکی از دلایلش هم این که ما این رو پوشیده میکنیم در امان موندن در اثر تابش آفتاب هست که خب ممکنه باعث پوسیدگی اون قسمت کروی شکل این شناور بشه و در واقع از بین بره و آب همینطوری خارج بشه. حالا ما بررسی میکنیم ببینیم مشکل این چی هست. خب این شناور ظاهراً گیر کرده بود به خاطر اینکه برخورد کرده با این تکه سنگ و ما این رو اصلاحش میکنیم و مجدداً
به چرخه برمیگردونیم. خب آبشخور ما هم ایرادش برطرف شد و خب آبشخور ما هم که اصلاح شد، مشکلش برطرف شد. بریم تا قبل که تاریک بشه به آبشخور بعدی سر بزنیم. آبشخور بعدی ما در یک منطقه دشتی واقع شده که آب مورد نیاز گونه‌هایی مثل جبیر و آهو رو تامین کنه. با من همراه باشید. خب اینم آبشخور جبیرهای ما هست که در این منطقه دشتی قرار گرفته. مثل بقیه آبشخورها از یک منبع و یک منبع ذخیره آب تشکیل شده که البته اینجا شکلش فرق میکنه. یک حوضی در واقع از قدیم اینجا حفر شده و دیوارها و کفش بتون شده. توسط تانکرهای آبرسان، توسط محیطبانان این آب حوض پر از آب میشه و توسط این لوله‌ای که زیر خاک هست میاد در این قسمت و مثل بقیه آبشخورها شناور داره و آب رو در این قسمت در اختیار حیات وحش در این دشت قرار میده. این دشت یکی از دشت‌هایی هست که تعدادی جبیر در اون زیست میکنن و در فصل تابستون که مشکل کم‌آبی دارن میان و از این آبشخور استفاده میکنن. رد جبیرها هم کاملا مشهود هست که نشون میده که خیلی زیاد تردد دارن برای در واقع نوشیدن آب. گونه‌های دیگه هم اینجا میان، پرنده ها میان، ممکنه عقاب بیاد، خرگوش بیاد و حتی اگر یوزپلنگ هم در این منطقه مسیرش بخوره، گذرش بخوره، حتما از این آب تغذیه میکنه، سیراب میشه و نیاز هست که ما یک دوربین تله‌ای هم کار بذاریم پای این آبشخورها و شما دوستان عزیز ببینید که چه گونه‌هایی در طی شبانه روز از این آب استفاده میکنن. امیدوارم که از این قسمت از برنامه‌های کانال طبیعت بان استفاده کرده باشید. در مورد آبشخور بود. امیدوارم که به تمامی سوالات شما پاسخ داده باشم. اگر باز هم سوالی مونده که براتون جای سوال هست حتما در کامنت ها بنویسید. همه اونها رو من میخونم و بهشون پاسخ میدم. کانال رو دنبال بکنید که فیلم های بعدی من رو هم ببینید و استفاده بکنید. کانال رو اگر خوشتون اومد حتما به دوستانتون معرفی بکنید تا بتونیم این کانال رو پویاتر در مورد معرفی حیات وحش و طبیعت و محیطبانان کشور هر روز و هر هفته مطالب خوبی رو براتون تهیه بکنم. موفق باشید. خدا نگهدار.